16 نفر رو کشته بود، اما احساس پشیمونی یا گناه نداشت. او معتقد بود کارهایی که انجام داده خواست خود خدا بوده. اون اعتقاد داشت قبل از شروع قتل‌ها شهر در قحطی بود، اما بعد از شروع کارش بارون بارید و این تأییدی بر کارهای اون بوده. اما انگیزه اصلی قاتل چی بوده؟ سلام، من امیر خالقی هم. شما دارید تحلیل جنایی رو میبینید. ما قراره که توی این کانال و توی برنامه هامون پرونده های جنایی رو با هم دیگه تحلیل و بررسی بکنیم تا از این طریق به یک آگاهی هوشیاری برسیم تا با استفاده از این آگاهی هوشیاری خطر رو از خودمون، اطرافیانمون و خانوادهمون تا حد امکان دور نگه داریم. پس اگر میخوای توی این مسیر همراه ما باشی و کنار ما باشی، ازت میخوام کانال رو سابسکرایب بکنی، لایک و کامنت یادت نره و در ادامه این ویدیو همراه من باش. پرونده که امروز میخوایم در موردش حرف بزنیم یک پرونده‌ایه که شاید جسته گریخته خیلیاتون راجبش شنیده باشید و یک اطلاعاتی راجبش داشته باشید، اما جزئیات این پرونده چقدر میدونید و چه درس‌هایی رو این پرونده میتونه به ما بده و چه آموزش‌هایی رو برای جامعه میتونه به همراه داشته باشه. پرونده از کی شروع میشه؟ از 7 مرداد 1379، زمانی که جسد یک خانومی رو اطراف شهر مشهد پیدا میکنن، اونم در حالتی که توی یک چادر پیچیده شده بود. خانم کریمپور و چند روز بعدش هم جسد یک خانم دیگه رو پیدا میکنن به اسم خانم لیلا شفته رو و در تاریخ 11 مرداد 79 یک جسد دیگه ای رو کشف میکنن به اسم خانم فریبا رحیمپور. اما زمانی که این 3 تا جسد کشف شد و این قتل ها ثبت شد، هیچ کس فکرش رو هم نمی‌کرد که این 3 تا قتل بتونه به همدیگه مرتبط باشه. به خاطر همین هر کدومشون به صورت مجزا توسط یک قاضی بررسی شدن. خب ببین، این 3 تا زمانی که هویتشون مشخص شد که اعتیاد داشتن و یک روابط غیر اخلاقی توی جامعه و یک سوابق غیر اخلاقی توی جامعه داشتن. به خاطر همین خیلی فکر نمی‌کردن که این قتل‌ها بتونه برنامه ریزی شده باشه. بیشتر به این فکر می‌کرد که شاید در حال فروش یا خرید مواد بوده یا از طرف حالا آدم‌هایی که توی جامعه به واسطه رفتار و فعالیت اجتماعیشون داشتن مورد حالا سوء ظن قرار گرفتن، مورد دشمنی قرار گرفتن و این قتل ها رقم خورده. 5 ماه از ثبت این 3 تا قتل میگذره تا دی ماه سال 1379 چند جسد دیگه کشف میشه. اگر بخوام دقیق بهتون بگم، در تاریخ 3 دی ماه جسد یک خانومی کشف میشه به اسم معصومه. به دنبال اون 16 بهمن ماه جسد خانم سارا رحیمی 27 ساله، 29 بهمن اعظم عبدی 45 ساله، 19 اسفند خانم سکینه کیهان زاده و 23 اسفند یک خانم به اسم خدیجه جسدش رو کشف میکنن. خب به لحاظ نحوه قتل ها و نحوه رها شدن جسدها دیگه پلیس به این نتیجه میرسه که این قتل ها به هم دیگه مرتبط هستند و ما با یک پرونده سریالی روبرو هستیم. اما پیش بینی ها چی بود و حدس هایی که میتونستن راجع به این پرونده بزنن چی بود؟ فکر میکردن که با یک گروه خیلی مخوف و ترسناک روبرو هستن، گروه چند نفره‌ای که با برنامه ریزی های دقیق اقدام به این قتل ها کرده بود. خب در وهله اول همه دنبال این گروه بودن و پیدا کردن یک سرنخ کوچیک برای نزدیک شدن به حل این پرونده. میرسیم به ابتدای سال 1380 توی فروردین ماه. بازه زمانی 12 تا 24 فروردین 4 جسد دیگه کشف میشه، اما باز هم سرنخی مبنی بر این که بتونیم حداقل حدس بزنیم قاتل کیه یا قاتلین کی هستن یا حتی یک قدم به اینا نزدیکتر بشیم. خب خیلی رعب و وحشت توی جامعه زیاد شده بود. خانم هایی که حالا روابط نامشروع داشتن یا سوابق رفتارهای غیر اخلاقی توی جامعه رو داشتن
یا به اصطلاح خودمون خانم‌های خیابونی خیلی میترسیدن که از خونه خارج بشن، اکثرا داخل خونه بودن، یا حتی اونایی هم که مجبور بودن از خونه خارج بشن توی تایم محدودی خب حواسشون خیلی بود، با هوشیاری بیشتری از خونه میرفتن بیرون. چند نماینده مجلس و افراد مشهور و سرشناس روی این قصه زوم کردن، صحبت کردن راجبش و یک فشار مضاعفی رو آوردن روی دستگاه قضایی و قانون که زودتر این پرونده پیگیری بشه و ما بدونیم که چه اتفاقی برای این خانم ها داره میفته. حتی شورای عالی امنیت ملی هم یک ستادی رو تشکیل میده که این پرونده رو دقیق رسیدگی بکنه و به این سوال جواب بده که چرا قاتل هنوز دستگیر نشده. توی بین همین پیگیری ها و نظرات و اخباری که داشت توی جامعه منتشر میشد، عده‌ای از مردم داشتن حمایت میکردن از این اتفاق. خب عده‌ای که مذهبی بودن، عده‌ای که خیلی متعصب بودن روی فضای جامعه. ببین دهه 80 خب یک دهه عجیبه توی ایران، به دلیل اینکه خب یک شرایط سیاسی خاصی حاکم بود و دسته‌بندی‌های سیاسی خیلی عجیب و افراطی داشتن مسیر خودشون رو پیگیری می‌کردن. خیلی ها سعی داشتن که این پرونده رو و این قتل‌ها رو ربط بدن به یک فضای سیاسی و مذهبی که مثلا بگن آقا یه سری افراد افراطی هستن، یک شخصی رو انداختن جلو که این زنا رو بکشه و جامعه رو به اصطلاح پاک بکنه، که البته این اتفاق حقیقت نداشت. در ادامه میرسیم به این که چرا این اتفاق حقیقت نداشت و این کارها توسط کی انجام میشد و با چه انگیزه‌ای در حقیقت انجام میشد. خب یه سری از مردم حمایت میکردن از بازاری‌های وقت مشهد و کسایی که طرفدار پاک شدن جامعه بودن، کسایی که وجود همچین آدم‌ها و همچین خانم‌هایی رو توی جامعه مضر میدونستن که این خودش وحشتناک بود. یعنی یک جنایتی داشت توی جامعه شکل میگرفت و ایجاد شده بود و داشت میرفت جلو و یه عده‌ای داشتن تشویق میکردن که این خودش خیلی وحشتناک بود. اما توی همون روزها یک شخصی هم میره به اداره پلیس خودش رو معرفی میکنه به عنوان قاتل عنکبوتی. قاتل عنکبوتی لقب قاتلی بود که این زنهای خیابونی رو داشت به قتل میرسوند و از بین میبرد. لقبی بود که حالا مردم، روزنامه‌نگارها و خبرنگارها به این قاتل داده بودن. یک شخصی بوده به اسم صیاد سیمرغ، میره اداره پلیس میگه قاتل این زنا منم. اما بعد از تحقیقاتی که پلیس انجام میده متوجه میشن که این شخص اصلا قاتل نبوده و قاتل مورد نظر اینا نبوده و دلیل اینکه خودش رو معرفی کرده و رفته پیش پلیس این بود که میخواسته به شهرت برسه. اما فاصله زمانی تیر ماه تا مرداد سال 80 4 قتل دیگه متاسفانه ثبت میشه که بعد از ثبت شدن این 4 تا قتل پیگیری ها بیشتر و بیشتر انجام میشه، فشار روی دستگاه قضایی بیشتر میشه و مردم کنجکاوتر میشن و البته ترس بیشتری توی جامعه ایجاد میشه و همه دنبال این بودن که قاتل کیه و چه زمانی قراره دستگیر بشه. اما زنجیره این قتل ها از کجا پاره میشه و سرنخ از کجا به دست پلیس میرسه؟ یک خانومی بوده به اسم مژگان موفق شده بود از دست قاتل عنکبوتی فرار بکنه. یعنی زمانی که قاتل اقدام به قتل مژگان کرده بود، مژگان موفق میشه که فرار بکنه، اما پیش پلیس نمیره. پلیس یک طرحی رو میذاره تحت عنوان دستگیری زنان خیابانی. زمانی که یک سری خانم رو دستگیر میکنن، مژگان هم یکی از این خانم‌هایی بود که دستگیر میشد. به اداره پلیس میبرنش. مژگان تازه توی اداره پلیس تصمیم میگیره که موضوع رو برای پلیس تعریف بکنه و بگه که یک شخصی میخواسته بهش حمله بکنه، میخواسته اون رو بکشه یا بهش آسیب بزنه. زمانی که برای پلیس تعریف میکنه موضوع رو، پلیس هم به سراغ اون شخص میره، با توجه به مشخصات و آدرسی که مژگان بهشون داده بود اون شخص رو دستگیر میکنن. اما اون شخص کی بوده؟ سعید حنایی، متولد 1341، متولد در یک خانواده مذهبی و پرجمعیت. به گفته خانواده‌اش سعید از بچگی خیلی بچه شر و شیطونی بوده، پر انرژی بوده. میگن از همون موقع ها هر کاری رو که میخواستن انجام بشه کامل به این نتیجه برسه میدادن به سعید.
چون معتقد بودن سعید هر کاری رو که بخواد انجام بده انقدر پیگیری میکنه تا اون کار به سرانجام برسه. سعید 2 بار در سال 59 و 61 در بیمارستان روانی بستری میشه که هر 2 بار هم موفق به فرار از بیمارستان میشه و توی مشخصات بیمار ذکر شده بود که این شخص یک شخص ضد اجتماعیه و احتمال اینکه برای جامعه بتونه خطرناک باشه خیلی بالاست. اما به هر حال اون 2 بار از بیمارستان فرار میکنه. بیمارستان ابن سینای مشهد هم بوده اون بیمارستان. این اواخر یه جور بود که شبی که کسی نمیکشم خواب نمیبرد، مثل معتادا یک حالت احتیاط داشتم اینا و شاید مثلا در بینم 100 بار با خودم گفتم دیگه بس، حالا که لو نرفتی. سعید یک خانواده داشته، همسرش فاطمه و 3 فرزند داشته و به شغل بنایی مشغول میشه، کارشو ادامه میده، کارشو میبره جلو. زمانی که سعید رو دستگیر میکنن، سعید خب توی بازجویی‌هاش و توی صحبت‌هایی که با کارگاه‌ها و مامورین پلیس میکنه حرفای خیلی عجیب غریبی میزنه. میگه خب اعتراف میکنه، میگه اینا رو من کشتم و کار درستی کردم، پشیمون نیستم، احساس گناه نمی کنم چون دستور خدا بوده و من داشتم جامعه رو از وجود همچین گناهی و از وجود همچین آدمهای سیاه و کثیفی پاک می کردم. شما نگاه کنید یک استرخ ماهی، یک ماهی ازش کم کنید یا یک ماهی بهش اضافه کنید، یک استرخ تو 60 میلیون ماهی بشه، فرقی نمیکنه. مسئله که آب استرخ مسموم نشه. طبق تحقیقاتی که انجام میشه و در ادامه بازجویی ها، سعید حدوداً 80 زن رو زیر نظر داشته و محله هاشون رو پیدا کرده بوده، دنبالشون رفته بوده و همه رو میخواسته که توی یک موقعیت مناسب نوبتی سراغشون بره و همه رو به قتل برسونه. خب زمانی هم که دستگیر میشه بازم حمایت یه تعدادی از مردم ادامه داشت و همه فکر میکردن که سعید قرار آزاد بشه. نه تنها مردم بلکه خود سعید و خانواده سعید فکر میکردن که خب سعید کار خیلی بدی نکرده، کار عجیبی نکرده، دستور شرع بوده و بعد از یک مدت قرار با یک گلی دور گردنش از زندان آزاد بشه. یکی از دلایلی که سعید حنایی توی اعترافاتش و توی ویدیوها و توی جلسه دادگاهش مشخصه و داریم میبینیم و توی صورتش داشت، اون لبخندی بود که ته چهرش داشت و اون اعتماد به نفس و احساس راحتی که داشت. ما میتونیم این رو اینجوری معنا بکنیم و تعریف بکنیم که سعید مطمئن بود که آزاد میشه و مطمئن بود که کار بدی نکرده و کاری که کرده خواسته اکثر مردم حالا توی اون زمان توی شهر بوده و داشته کار مثبتی انجام میداده. الانم خیلی احترام میدن، حالا مثلا از کسی نشفتم به من میگه قاتل، ولی اصلا روزنامه مثل قاتل زن خیابونی اصلا پشتم به هم نزنه، مثلا چرا اسم منو گفتن قاتل. خودش میگه من حتی توی هفته یکی 2 بار میرفتم دور زندان با موتور میچرخیدم و به این فکر میکردم که خب کی قراره دستگیر بشم و کی قراره منو ببرن زندان. ببین اگر مطمئن بودی که کارت اشتباه نبوده، درست بوده، چرا دور زندان میچرخیدی و به این فکر کردی که کی قراره بری زندان و اینها؟ یا اگر به خاطر خدا این کارو میکردی چرا کردی به این خانم ها؟ با توجه به اینکه خیلی اون موقع ها رسانه ها سعی در سانسور این موضوع داشتن و خیلی ها مخالف این بودن که این موضوع پخش بشه، اما مواردی هم که سعید داشته توی قربانی ها دیده شده بوده و یکی از خبرنگارها و روزنامه‌نگارهایی که با این پرونده در ارتباط بود و دنبال می‌کرد این پرونده رو، میگه من از خیلی ها شنیدم، اون کسایی که با این پرونده در ارتباط بودن خیلی بحث شهوت هم مطرح بوده و فقط بحث رضای خدا هم نبوده. توی ادامه تحقیقات فاطمه همسر سعید به پلیس میگه من به نظرم هدف سعید و انگیزه سعید انتقام بوده. انتقام از چی؟ فاطمه میگه یک روزی من سوار تاکسی شدم، سوار خودرو شدم و راننده تاکسی قصد تعرض به من رو داشت که حالا من موفق نشد، من تونستم از ماشین پیاده بشم. میگه اومدم این رو به سعید گفتم، براش تعریف کردم موضوع رو. سعید خیلی عصبانی شد، یک خشمی داخلش شکل گرفت، درونش شکل گرفت و قصد انتقام رو داشت. من فکر می‌کنم سعید به خاطر همین این کار رو کرد. خب سعید یه تلاشی هم کرده بود در ابتدا
که رفته بود سراغ آدم‌هایی که میرن سراغ زنا و خانوم‌ها و میخوان سوار ماشینشون بکنن یا حالا سراغ زنای خیابونی میرن، با اون آدم‌ها درگیر میشد. ببین این خشم منطقیه ها. همسرش رو میخواستن حالا مورد آزار و اذیت قرار بدن، این عصبی شده تو خیابون میرفته، این خودروهایی که جلوی خانم‌ها ترمز میکردن یا میخواستن مزاحمت ایجاد کنن یا سوارشون کنن با اونا درگیر میشده. این میرفته با اونا درگیر میشده، تو چند تا مورد کتک هم میخوره، زورش به اونا نمیرسه، تصمیم میگیره که بره سراغ زنان خیابانی، کسایی که خب قدرت کمی دارن، توان حالا چه جسمی چه اجتماعی چه مالی پایینی دارن تا زورش به اونا برسه. خانم هایی که شرایط اجتماعی ضعیفی داشتن، شرایط مالی ضعیفی داشتن. ما توی 11-12 تا مورد از این قتل ها حتی اولیای دم نداشتیم، یعنی کسی دنبال اجساد نیومده و اون تعدادی هم که حالا پیدا شدن شرایط تأمین هزینه های کفن و دفن رو هم حتی نداشتن. ببین سراغ چه آدم هایی رفته بود. و حتی یکی از کسایی هم که به قتل رسونده بود یک دختر خردسال داشت که داشت هزینه اون رو میداد، هزینه تحصیلش و هزینه زندگیش رو، و اون بچه توی بچگی خودش اصلا نمیدونست مادرش کیه، به لحاظ فضای اجتماعیش رو عرض میکنم، یا داره چی کار میکنه. اون فقط به فکر درس خوندنش بود. تصاویرش هست، یک مستندی هم راجبش کار شده و حق این رو داشت که زندگی بکنه و مادر داشته باشه. اما این شخص به تشخیص خودش اقدام به یک فاجعه‌ای کرد که شاید خانواده‌های زیادی، ما یا اون 11-12 تا خانواده‌ای که نیومدن دنبال بچه‌شون رو، نمیدونیم کجا، نمیدونیم وضعیتشون چیه، نمیدونیم چقدر به این آدمه وابسته بودن و نمیدونیم بعدش چقدر تونستن دووم بیارن. و رفت سراغ فاجعه‌ای که توی جامعه رقم زد و الان بعد از گذشت حدوداً 25 سال هنوز مشخص نیست که انگیزه قاتل عنکبوتی دقیقاً چی بوده. توی بازجویی‌ها و توی اعترافات سعید به این موضوع هم اشاره کرد که خب پول‌های مقتولین هم سرقت می‌شده. یه جایی گفته بود من اینا رو به فقرا میدادم و صدقه میدادم، یه جاهایی هم مشخص شد که پولا رو خودش خرج کرده، گفته بود من اونا رو خرج میکردم، حقم بوده. اصلا مشخص نبوده که اتفاقا اصلا چی بوده، چی تو ذهن این آدم میگذشته. یک مصاحبه‌ای هم پخش شد از پسر کوچیکش که بعد از اینکه سعید دستگیر شد، حکمش اومد و اجرا شد، میگفت من به نظرم نباید کاری که پدرم انجام داده روی زمین بمونه و بیهوده باشه. گفت به نظر من اگر قراره که این زنها کارهاشون رو ادامه بدن و توی جامعه باشن، به هر حال یک شخصی یا حتی خود من یک روزی دست به کار میشیم و دوباره مسیر رو ادامه بدیم. حالا حرفایی که این پسر خردسال زده بود به خاطر کم سن بودنش بوده، به خاطر ناپختگیش بوده زده شده، اما توی تحقیقاتی که انجام شد از اون محله رفتن خانواده سعید به یک جای نامعلومی رفتن. خیلی میگن اصلا از اون شهر رفتن، جایی که حالا کسی نشناستشون، شاید اسمشون رو هم تغییر داده باشن. اما تا به الان و تا به این لحظه پسر سعید هنایی هیچ جرمی رو مرتکب نشده و خودش خوشبختانه مسیر پدرش رو ادامه نداده. سعید هنایی در مرداد سال 1380 دستگیر میشه و در دادگاه حکم اعدام رو براش صادر میکنن و سرانجام در فروردین سال 1381 در زندان وکیل‌آباد مشهد حکمش اجرا میشه. این پرونده این رو به ما یاد میده که گاهی اوقات یک شخص میتونه با از بین بردن مرز بین جنایت و نظر شخصی یک فاجعه رو میتونه رقم بزنه. هر شخصی حالا صرف نظر از زندگی شخصیش یا فضای اجتماعی که داره سپری میکنه و درش فعالیت داره، حالا هر کاری که داره انجام میده، حق حیات داره و حق اجرای عدالت در مورد خودش رو میتونه داشته باشه و اینکه هر باوری، هر اعتقادی، هر
تعصبی نمیتونه مجوز گرفتن جان یک انسان رو صادر بکنه و باعث خراب شدن زندگی یک انسان بشه. و ما گاهی اوقات با مجازات یک شخص و با حالا اعدام یک مجرم نمیتونیم توقع داشته باشیم که پیشگیری کردیم از جنایت‌های بعدی. چرا؟ چون یک جامعه آموزش احتیاج داره، آگاهی احتیاج داره، سلامت روان احتیاج داره تا بتونه یک جامعه یک دست و به دور از خطر رو ازش توقع داشته باشه. عدالت واقعی زمانی شکل میگیره که قانون بدون تبعیض و بدون انتقام از کرامت و جان تمام انسانهای جامعه حفاظت بکنه. مرسی، دمتون گرم که تحلیل جنایی رو دنبال میکنید. برنامه ها رو میبینید تو این ویدیو تا انتها همراه من بودید. هر لایک شما، هر کامنتی که برای من میذارید بسیار برای من امید بخشه، بسیار بهم انرژی میده. پس ازتون میخوام که ویدیوها رو لایک بکنید، نظراتتون رو توی کامنت بنویسید. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید و علامت زنگوله رو فعال بکنید تا از ویدیوهای جدید و آینده ما مطلع بشید. چه توی اینستاگرام چه توی یوتیوب از نظراتتون استفاده میکنم، باهاتون تعامل میکنم، در ارتباط هستم. بعضی وقتا یک نظرایی به من میدید که واقعا کیف میکنم از اینکه با شما ارتباط دارم، از اینکه همچین خانواده‌ای داریم و داریم از همدیگه یاد میگیریم. دمتون گرم، سالم و به دور از خطر باشین. خداحافظ.